سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امروز میخوام درباره ادوات پرسشی در زبان فارسی صحبت کنم. خب بچه ها میدونین که PDF این درس هم تو کانال تلگرام گذاشتم و طبق معمول یه آزمون کوتاه هم انتهای درس داریم. یه ویدیو هم در مورد 50 تا سوال و جواب رایج در زبان فارسی دارم که میتونین برین و اون رو هم ببینید. اما در اینجا فقط میخوام در مورد ادوات پرسشی در زبان فارسی صحبت کنم. خب بریم سراغ درسمون که میخوایم کلمات پرسشی در زبان فارسی رو با هم یاد بگیریم. این کلمه ها عبارتند از شماره 1 کجا. کجا زمانی به کار میره که بخوایم موقعیت چیزی یا کسی رو بدونیم. مثال: کجا میری؟ کجا میری؟ آخر هفته کجا میخوایم بریم؟ آخر هفته کجا میخوایم بریم؟ اینجا کجاست؟ اینجا کجاست؟ الان کجایی؟ الان کجایی؟ شماره 2 کی. کی وقتی به کار میره که بخوایم زمان چیزی یا اتفاقی رو بدونیم. مثال: کی حرکت میکنیم؟ کی حرکت میکنیم؟ کی کلاست تموم میشه؟ کی کلاست تموم میشه؟ کی میای ایران؟ کی میای ایران؟ شماره 3 کی. کی یا به عبارت دیگه چه کسی؟ چه کسی؟ این کلمه پرسشی برای انسان‌ها به کار میره و میتونیم از اون برای هویت افراد استفاده کنیم. به این دوتا کلمه دقت کنید. کی، کی. هر دو مثل هم نوشته میشن، اما معنا و تلفظشون متفاوته. کی چه زمانی؟ کی چه کسی؟ حالا بریم چند تا مثال با کی ببینیم. کیو میگی؟ کیو میگی؟ کی پشت دره؟ کی پشت دره؟ کی کیک منو خورده؟ کی کیک منو خورده؟ کی کیک منو خورده؟ شماره 4 چطور یا چگونه. چطور، چگونه. زمانی به کار میره که بخوایم در مورد نحوه انجام کاری یا چیزی بدونیم. خب بچه ها دقت کنید که چگونه در فارسی نوشتاری به کار میره. در فارسی گفتاری معمولاً از کلمه پرسشی چطور استفاده می کنیم. مثال: چطوری؟ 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 چطور این کارو کردی؟ چطور این کار رو کردی؟ چطور این کارو کردی؟ چطور فارسی یاد گرفتی؟ چطور فارسی یاد گرفتی؟ این واژه چطور تلفظ میشه؟ این واژه چطور تلفظ میشه؟ البته در فارسی گفتاری ممکنه این کلمه پرسشی رو هم بشنوید. چجوری؟ چجوری؟ چجوری که همون به معنای چطور هست. مثلا: چجوری این کارو کردی؟
چطور این کارو کردی؟ چجوری فارسی یاد گرفتی؟ یا چطور فارسی یاد گرفتی؟ شماره 5. چرا؟ برای پرسیدن علت کاری یا چیزی بیان میشه. مثال: چرا اینقدر زود رفتی؟ چرا اینقدر زود رفتی؟ چرا داری فارسی یاد میگیری؟ چرا داری فارسی یاد میگیری؟ چرا این کارو کردی؟ چرا این کارو کردی؟ گاهی ممکنه به جای چرا از برای چی استفاده کنیم. مثلا برای چی این کارو کردی؟ برای چی این کارو کردی؟ چرا این کارو کردی؟ برای چی داری فارسی یاد میگیری؟ چرا داری فارسی یاد میگیری؟ شماره 6. کدوم یا کدام. کدوم، کدام. زمانی به کار میره که چند تا گزینه داری و باید بین اونا تصمیم بگیری و انتخاب کنی. دقت کنید که در فارسی گفتاری کدوم تلفظ میشه. مثال: کدومو دوست داری؟ کدومو دوست داری؟ کدوم کیف رو میخواین؟ کدوم کیف رو میخواین؟ کدوم کیف رو میخواین؟ کدومو میگی؟ کدومو میگی؟ چی یا چه؟ چی، چه؟ برای گرفتن اطلاعات در مورد چیزی یا اتفاقی استفاده می‌کنیم. در فارسی گفتاری از چی استفاده می‌کنیم. مثال: چی گفتی؟ چی گفتی؟ چی میگی؟ صداتو نمیشنوم. چی میگی؟ صداتو نمیشنوم. این چیه؟ این چیه؟ صدای چی بود؟ صدای چی بود؟ چی شده؟ چی شده؟ چی شده؟ چند. برای پرسیدن تعداد یا قیمت به کار میره. مثال: این چنده؟ این چنده؟ این چنده؟ قیمتش چنده؟ قیمتش چنده؟ چند تا سیب میخوای؟ چند تا سیب میخوای؟ چند تا سیب میخوای؟ آخرین کلمه پرسشی آیا. آیا. از این کلمه پرسشی برای گرفتن جواب آره یا نه استفاده میکنیم. این تنها کلمه پرسشی هست که در فارسی گفتاری به کار نمیره و تنها در فارسی نوشتاری استفاده میشه. پس در این صورت فقط از طریق آهنگ پرسشی میفهمیم که گوینده از ما سوال میکنه یا حرف میزنه. مثلا: آیا چایی میخوری؟ آیا چایی میخوری؟ در فارسی گفتاری آیا حذف و میشه چایی میخوری؟ چایی میخوری؟ یه مثال دیگه: آیا این کتابو خریدی؟ آیا این کتابو خریدی؟ حذف آیا. این کتابو خریدی؟ این کتابو خریدی؟ آیا سینما میریم؟ آیا سینما میریم؟ حذف آیا. سینما میریم؟ سینما میریم؟ برای اینکه بهتر متوجه بشین به لحن این دو جمله دقت کنین. خسته شدی؟
خسته شدی. خسته شدی؟ خسته شدی؟ لحن جمله دوم سوالی بود. خسته شدی؟ در واقع آیا خسته شدی بوده که آیا از اول جمله حذف شده. خسته شدی؟ خب بچه ها، اینم از درس امروز. امیدوارم کلی یاد گرفته باشین. حتما به سوالات آخر ویدیو هم جواب بدین. اسم من عسله. مرسی که همراه من بودین. دوستتون دارم. خداحافظ.